امشب در 24 واکنش‌های گسترده به حمله گروه جیش العدل به مقر فرماندهی انتظامی راسک. مقامات در سیستان و بلوچستان از کشته شدن دست کم 11 نیروی امنیتی خبر میدن. ادامه حملات راکتی حماس به اسرائیل 70 روز بعد از حمله 7 اکتبر. همزمان ارتش اسرائیل میگه 3 گروگان اسرائیلی رو به اشتباه در شمال غزه کشته. فشار واشنگتن برای محدود کردن حملات اسرائیل در غزه. جک سالیوان گفته آمریکا موافق اشغال طولانی مدت این باریکه نیست. و حمله حوثی‌های یمن به کشتی با پرچم لیبریا در تنگه باب المندب. آمریکا میگه ایران مسئول این حملات و باید برای توقفشون اقدام کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بنابر گزارش رسانه‌های ایران در حمله شبه نظامیان به مقر فرماندهی انتظامی راسک در استان سیستان و بلوچستان دست کم 11 نیروی امنیتی کشته و 7 نفر دیگه زخمی شدند. گروه جیش العدل مسئولیت حمله رو بر عهده گرفته. اوایل تیر ماه هم این گروه مسئولیت حمله به کلانتری 16 زاهدان رو به عهده گرفته بود. مولوی عبدالحمید امام جمعه اهل سنت زاهدان با تاکید بر اهمیت به هم نخوردن امنیت در استان سیستان و بلوچستان گفته به همه طرف‌ها توصیه میکنه امنیت رو حفظ کنند. فرماندهی انتظامی سیستان و بلوچستان هم گفته به حمله جیش العدل پاسخ داده میشه. شب گذشته تعدادی از گروهک‌های کوردل به این مرکز انتظامی در شهرستان راس که در حال ارائه خدمات انتظامی و امنیتی به شهروندان بود حمله کردند. در اقدام مقابله به مثل و شجاعانه همکاران ما تعدادی از آنها به هلاکت و تعدادی زخمی شدند و در این رابطه چند تن از همکاران ما به درجه رفیع شهادت نائل یا مجروح شدند که اکنون تحت درمان و مداوا هستند. امنیت کامل به حمدالله در شهرستان راست حاکم هست و به گروهک‌ها و معاندین نظام هشدار می‌دهیم این گونه اقدامات نابخردانه رو قاطعانه پاسخ خواهیم داد و درس پشیمان کننده اونها خواهیم داد. مراد ویسی همکارم از واشنگتن و مهدی نخل احمدی روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین ایتالیا به ما پیوستن. با آقای نخل احمدی شروع می‌کنم. به نظرتون چه هست دلیل و زمان این حمله آقای نخل احمدی؟ سلام و در رابطه با شب گذشته چند مسئله باید در نظر بگیریم. اولا که جیش العدل بخشی از فعالیت‌هایی که انجام میده در ایران هست و در طول چند تقریبا سال گذشته از سال 99 که تقریبا 91 که تشکیل شد خب حوزه فعالیت زیادی داشته، مخصوصا شاید در سوریه و جاهای مختلف. شرایطی که الان در ایران و شاید یک مقداری با یک ضریب بیشتر در سیستان بلوچستان هست، وضعیتی هست که شاید گروه‌های مثل جیش العدل اینها این امیدواری رو دارن که در صورتی که فاز اعتراضات رو کمی سنگین‌تر بکنن، به حوزه مسلحانه وارد بشن، شاید افکار عمومی در این استان به دلیل اون ناگواری‌های تاریخی که در این استان وجود داره و همچنان هم می‌بینیم جمهوری اسلامی داره تاکید میکنه بر این استمرار این سیاست‌ها، شاید خب به هر حال یک همراهی‌های انجام بشه. اما از یک طرف دیگه ما شاهد این هستیم که در جمعه‌ها بعد از نماز جمعه مردم همچنان با همان رویه مطالبه‌گری مدنی خودشون همراه با شعار یا سکوت در واقع اعتراضات خودشون رو ادامه میدن و نهایتاً چنین در واقع رفتارهایی در دراز مدت صدمه اون بیشتر به شهروندان در داخل خود استان و کشور خواهد. آقای ویسی چرا فکر میکنید که بعد از این همه مدت علیرغم اینکه رهبر پیشین این گروه رو هم بازداشت کردن و اعدام کردن همچنان تونستن به بقاشون ادامه بدن؟ دلیلش فضای استان هست، فضایی که اونها فکر میکنن در این نارضایتی میتونن مثلا از طریق مبارزه مسلحانه کاری بکنن. در استان سیستان و بلوچستان 3 تا بازیگر اصلی وجود داره.
یکی طیف مولوی عبدالحمید که از حمایت عمومی برخورداره، یکی سپاه پاسداران و نهادهای اطلاعاتی حکومت، یکی هم جیش العدل. جمهوری اسلامی دوست داره که معادله بین سپاه پاسداران و جیش العدل باشه، نه بین حکومت و مولوی عبدالحمید، چون مولوی عبدالحمید در مدتی که اعتراضات در سیستان و بلوچستان بوده، ضمن اینی که با صراحت و رک و زبان باز از حکومت انتقاد کرده، حتی از رهبری، ولی از اون طرف توجه داشته که امنیت استان حفظ بشه، مردم به سختی نیفتن و بحث امنیت مردم زیر سوال نره. حکومت برعکس در بیش از 1 سال گذشته که از قیام و خیزش مهسا زن زندگی آزادی گذشته، تمام تلاشش این بوده که استان رو امنیتی تر کنه. غیر از فشارهایی که بر طیف مولوی عبدالحمید آوردن و اطرافیانشون رو بازداشت کردن، شما ببینید مناصب کلیدی استان رو در اختیار سپاه قرار دادن. در اونجا قرارگاه قدس بود که فرماندهش هست، استان زیر نظر قرارگاه قدسه. بعد اومدن استاندار رو هم فرمانده پیشین قرارگاه قدس یعنی محمد کرمی قرار دادن. یعنی الان 2 سردار سپاه استان رو اداره میکنن به عنوان استاندار و فرمانده قرارگاه قدس، یعنی 2 قدرت اصلی. خب این فضا رو امنیتی تر میکنه و یک گروهی مثل جیش العدل فکر میکنه که در این فضا میتونه چنین کاری بکنه. همونطور که مولوی عبدالحمید گفت، باعث نگرانی، باعث تأسفه که حمله‌ای میشه. مثلا اونجا خیلی هاشون هم سرباز وظیفه‌ان و به نظرم حرکت عمومی مردم در سیستان و بلوچستان همون حرکت عمومیه که مولوی عبدالحمید ادارهش میکنه. به این معنا نیست که همه مردم سیستان و بلوچستان مثل مولوی عبدالحمید فکر میکنن، ولی بالاخره مولوی عبدالحمید بیشترین حمایت رو در سطح سیستان و بلوچستان از خودش جلب کرده. آقای نخل احمدی، فقط جمهوری اسلامی نیست، حتی ایالات متحده آمریکا هم وزارت خارجه جیش العدل و یا همون گروهی که قبلا جندالله بوده رو سازمانی تروریستی میدونه. چقدر اقبالی اصلا هست برای اونها در منطقه؟ ببینید خب به هر حال به نظر در تمام جوامع وقتی که شما تمام راه‌های مطالبه‌گری یا اعتراضات مدنی بسته میشه، ناخودآگاه افکار عمومی به شکلی به سمت خشونت یا راه حل‌های خشن‌تر روی میارن. این که خب حالا جندالله از طرف جمهوری اسلامی آمریکا و چند دیگه یا چند کشور دیگه تروریستی هستن، الزاماً در معادلات آنچه که در سیستان و بلوچستان و در واقع اون پیشینه محرومیت و تبعیضی که بر این مردم حاکم شده، در واقع شاید خیلی با هم دیگه منطبق نباشن. یعنی 72 قضاوت این نیست که حالا مثلا چون یک گروه تروریستی هست یا نامیده شده است الزاما باید اون رو محکوم یا محکوم نکنن. هرچند که به هر حال عرض کردم در دراز مدت چون این رفتارهای، همونطور که جناب آقای ویسی گفتن، چون این رفتارهای وقتی که زمین بازی به در واقع درگیری مسلحانه کشیده میشه، قطعا حاکمیت با امکانات و با اشرافی که داره میتونه به راحتی پیروز این میدان بشه. و در گذشته ما شاهد این بودیم که در چنین بزنگاه‌های جمهوری اسلامی هم شدت سرکوب خودش رو افزایش داده. مثلا فرض کن سال 92 این جیش العدل آمد، یک حرکت تقریبا میشه گفت کوچیکی انجام داد و متواری شد. بلافاصله بعد 16 نفر از فعالین اهل سنت رو در زاهدان اعدام کردن به این عنوان که اینها عضو جیش العدل بودن، که بعداً که پرونده اینها در اومد اینا هیچ گونه وابستگی به جیش العدل نداشتند. چون این مسائل میتونه تکرار بشه. به علاوه این که یاد با تاکید بر این که در شرایط کنونی جمهوری اسلامی چون در یک نقطه ضعف اقتدار و امنیت قرار داره، یعنی ما به هر حال در حماس رو میبینیم از اون طرف که جمهوری اسلامی منفعل هست، طالبان از این طرف به هر حال در جنوب و در شمال هم ما میبینیم جمهوری اسلامی آنقدر نتونسته روابط یا در واقع اقتدار خودش رو حفظ بکنه. چون این حرکت هایی میتونه جمهوری اسلامی بسیار ضربه پذیر بکنه در بدنه حامی خودش و در واقع اون اقتدار رو شکننده بکنه. به خاطر همین هم هست که جمهوری اسلامی به نظرم چه عاملان این مسئله رو بتونه دستگیر بکنه چه نکنه، به هر حال کسانی رو پیدا خواهد کرد، اینها رو احتمالاً بازجویی خواهند کرد، اعتراف اجباری خواهند گرفت، جلوی دوربین
خواهند نشون و در نهایت اونها رو مجازات خواهد کرد برای اینکه بدون یا در واقع این رو القا بکنه که در مدیریت دستش هست و همچنان میتونه اون اقتداری که مدعی هست رو در کشور حفظ بکنه. آقای چون چندین بار حرف مولوی عبدالحمید شده، اجازه بدید بخشی از واکنش او رو با هم بشنویم. حادثه‌ای که در رشت دیشب پیش آمده است به هر حال برای همه ما نگران کننده است و ما متاسفیم از این حادثه و به هر حال آنچه که حیاتی و مهم هست این است که امنیت استان ما مراعات بشه و امنیت ما به هم نخوره، امنیت استان و به این جانباختگان و شهدای این حادثه که پیش آمده به خانوادهشون بازماندگانشون عرض تسلیت داریم و در غم اونها شریکیم و امیدواریم که الله تعالی امنیت ها حفظ کنه و تاکید میکنم و توصیه میکنم به همه طیف ها و تمام طرف ها که از امنیت فاسداری کنن و امنیت ها مراعات کنن. همچنان با مراد ویسی همکارم و مهدی نخل احمدی روزنامه‌نگار و فعال سیاسی هستیم. مراد، به گمانت چرا روشن و عیان محکوم نمیکنه و فقط خیلی کلی میگه که ناراحت هستیم بعد امنیت منطقه حفظ بشه؟ چرا در تردید میکنه در اینکه رسما بخواد محکوم کنه چنین حمله‌ای رو؟ ببینید، مولوی عبدالحمید در نقطه ایستاده که به اکثریت مردم سیستان و بلوچستان نزدیک باشه، نه به حاکمیت و نه به گروه جیش العدل. حاکمیت دنبال اینه که یک نقطه ضعفی از مولوی عبدالحمید بگیره، مثلا اون بیاد حمایت بکنه از این حمله تروریستی و بعد اون رو تحت فشار قرار بده. از اون طرف هم مولوی عبدالحمید میدونه که در مردم سیستان و بلوچستان بالاخره نارضایتی هایی از حکومت وجود داره. بنابراین مولوی عبدالحمید میاد موضع خودش رو میگیره، صدای انتقاد از حکومت رو بلند میکنه. از اون طرف گروه جیش العدل رو تایید نمیکنه. اون بازی رو که هر دو طرف میخوان، یعنی جیش العدل و حکومت، مولوی عبدالحمید اون بازی رو انجام نمیده و به نظر من هم در شرایطی که الان در سیستان و بلوچستان هست، حکومت همیشه دنبال این بوده که مولوی عبدالحمید رو به سمت یک گوشه‌ای برونه که اون رو از حالت اعتدال خارج بکنه، آسیب پذیرش بکنه، در یک نقطه‌ای قرار بده که آسیب پذیر باشه، بعد اونجا بره باهاش برخورد شدید بکنه. و مولوی عبدالحمید هم این رو میدونه که حکومت منتظر هست که اون رو به یک گوشه‌ای برونه و باهاش برخورد بکنه. مولوی عبدالحمید نه بازی جیش العدل رو میکنه نه بازی حکومت جمهوری اسلامی رو. بنابراین از موضع‌گیریاش به نظرم هیچ کدوم خوشایندشون نخواهد بود. نه جیش العدل از موضع عبدالحمید خوشحاله و نه حکومت. ممنونم از هر دوی شما. مراد ویسی همکارم از واشنگتن و مهدی نخل احمدی روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از تورین ایتالیا. رسانه‌های ترکیه از پایان ساخت بخش اول دیوار مرزی بتونی در امتداد مرز این کشور با ایران خبر دادند. هدف از ساخت این دیوار مرزی به طول 170 کیلومتر در استان وان در شرق ترکیه جلوگیری از فعالیت‌های غیرقانونی مثل قاچاق و عبور غیرقانونی پناهجویان عنوان شده. گفته شده کار برای ادامه بخش دیگر این پروژه و دیوارکشی در تمام طول 295 کیلومتر مرز ترکیه با ایران ادامه داره. رضا طالبی روزنامه‌نگار از برلین با ماست. آقای طالبی، ترکیه به طور سنتی به خصوص بعد از انقلاب 57 مسیر عبور بسیاری از پناهجویان ایرانی بوده، بسیاری از کالاها هم از همین مرزها به صورت قاچاق تبادل شده. چقدر فکر می‌کنید که ساختن این دیوار الان در استان وان و بعد در نهایت در تمام مرز ایران و ترکیه میتونه متوقف بکنه این مسیر رفت آمدها رو؟ سلام و عرض ادب خدمت شما و بینندگان محترم. ببینید، این خبر در شرایطی اعلام شد که 2 روز پیش خبری در رسانه‌های ترکیه مطرح شد که یک طبقه افغانستانی یک دختر 12 ساله‌ای ترکیه‌ای رو بوده و به ایران برده و با تلاش اینترپل این آزاد شده و این التهابی رو که در فضای جامعه ترکیه یک التهاب مهاجر ستیز با توجه به مسائلی که در ترکیه نسبت به مشکلات اقتصادی وجود داشته رو بهش دامن زده بود. این
اینکه خبری در مبنی بر اینکه 170 کیلومتر از 295 کیلومتر مرزی که حتی این دیوار هم در درون مرز نیست بلکه 3 کیلومتر درون خاک ترکیه است، امروزه اعلام میشه که چند ماه پیش به اتمام رسیده. تلاش دولت ترکیه در آستانه انتخابات شهرداری ها برای کنترل این التهاب و فضایی است که در درون جامعه ترکیه ایجاد شده. همانطور که شما هم اشاره کردید، ایجاد چنین دیوارهایی که 144 کیلومتر در بخش شمالی یعنی در نزدیکی بازرگان، اغدر و آغری ترکیه ایجاد شده و بخش‌های دیگری که خب در بخش وان و حکاری ایجاد شده، به نوعی جدا از این که همچنین مانع از مبادلات تجاری و فرهنگی بین دو طرفین میشه و همچنین کمکی به توسعه یافتگی و یا کاهش فقر در مناطق مرزی نمیشه، کماکان معضل مهاجرت رو هم حل نخواهد کرد. شما میدانید که بسیاری از مناطق مرزی ایران و ترکیه سوق‌الجیشی و کوهستانی و کارتل‌های قاچاق انسان به نوعی با استفاده و سوء استفاده از بحث رانت و رشوه همچنان به مبادله انسان و ترانزیت انسان از ایران و یا افغانستان به ترکیه مبادرت میکنن. ترکیه فقط در بخش ایران این کار رو انجام نداده، کماکان من آنچه که میدانم و مطلع هستم بخش عظیمی از مرز 950 کیلومتری سوریه که قرار بوده دیوار کشیده بشه فعلا متوقف شده. در مرز عراق 560 کیلومتری قرار بوده که دیوارهای کوتاه و موقتی ایجاد بکنن که اون هم انجام نشده و در کنار این ما شاهد این هستیم که 40 کیلومتر دیوار فولادی یونان در منطقه مریچ با کمک آژانس مرزی اروپا یعنی 100 میلیون دلار به 80 کیلومتر افزایش پیدا خواهد کرد. ترکیه در شرایطی که امروزه به نظر میرسه اروپا در یک بحران مهاجرت وجود داره، تلاش رو بر این داره که این بحران رو به کشورهای مبدأ منتقل بکنه و بحرانی که امروزه به کشورهای مبدأ در اثر عدم مدیریت سالم و عدم وجود دولت‌های مقتدر و رفاهگرا به ویژه در ایران، افغانستان و پاکستان وجود داره، نه تنها این مشکل رو حل نخواهد کرد ولی با توجه به شرایط جامعه و اقتصادی ایران و یا افغانستان معضل رو دوچندان خواهد کرد. ولی از منظر ترکیه آیا این اقدام عادی نیست؟ بالاخره اینجا در ایالات متحده هم علیرغم همه اختلافات سیاسی چه دولت‌های دموکرات حالا جمهوری‌خواها بیشتر به این نتیجه رسیدن که چاره‌ای در بعضی موارد جز کشیدن دیوار در مرز جنوبی نیست، برای اینکه حداقل تا اندازه‌ای بتونن مدیریت بکنن این سیل مهاجرت رو. خب بله، از نظر ترکیه عادی است و هدف اصلی رو هم قاچاق انسان قرار داره، ولی مهاجرینی که از مرزها دارن رد میشن به صورت مستقیم وارد ترکیه میشن و کماکان گزارشاتی هم که ارسال میشه هیچ تأثیر مستقیمی در کاهش مهاجرت چه در سوریه و چه در ایران این مناطق نداشته، چون از مناطق صعب العبور به راحتی داره قاچاق انسان صورت میگیره. مشخصا یکی از مسائلی که اینجا مهم است و شاید برای جمهوری اسلامی هم مهم باشه، قاچاق مواد مخدر است که جمهوری اسلامی ایران توسط نهادهای مثل سپاه پاسداران از این منافذ استفاده می‌کرد که شاید اعتراض جمهوری اسلامی ایران و دفاع ترکیه در احداث دیوار رو داشته باشه، ولی به نظر من یک دیوار نمیتواند معضلی به این بزرگی معضل مهاجرت رو به صورت کامل حل بکنه، علیرغم اینکه ترکیه خودش یکی از مهاجرپذیرترین کشورهای غرب آسیا است. ممنونم از شما. رضا طالبی، روزنامه‌نگار از برلین با ما. شماری از اعضای خانواده‌های دادخواه در ایران در یک پیام مشترک در مورد اتفاقات مراسم نوبل صلح انتقاد کردند. خانواده‌های نوید افکاری، عرفان خزایی، محمد حسن ترکمان، پوریا بختیاری و چند خانواده دیگه در این بیانیه جمهوری اسلامی رو دشمنشون خوندن و گفتن هر کسی که مانع نابودی جمهوری اسلامی بشه رو نابود میکنن. در این بیانیه اومده که اونها با خون عزیزانشون از اصلاحات و نمایندگانش گذر کردند و با ایرانیان حاضر در این مراسم هیچ نسبتی ندارند. این خانواده‌های دادخواه در عین حال با انتقاد از آواز خواندن در مراسم نوبل صلح در اسلو، ایرانیان حاضر در اون مراسم رو به منفعت طلبی، بی‌اعتنایی و تمسخر درد و غم خانواده‌های داغدار متهم کرده و از اینکه به زعم اونها شکنجه و عذاب در زندان‌های ایران رو برای جهانیان به رقص و آواز ترجمه کردن انتقاد کردند. لیلی پورزند، فعال حقوق بشر از تورنتو با ماست. خانم پورزند، انتقادات نسبتاً تندی هست در این بیانیه، چه شده که به نظرتون واکنشی این چنین دادن به این مراسم؟
من قبل از هر چیز میخوام که این رو مطرح کنم از این دریچه‌ای که داریم که در مورد هر اتفاقی که در اجتماع میفته، در جامعه میفته، به خصوص در مورد اتفاقات جانبی که در اون 2 روز 3 روزی که جایزه نوبل برنامه مراسم جایزه نوبل قبلش و بعدش برگزار شد، اتفاقات بسیاری افتاده که بسیاری از ما موافقش هستیم، بسیاری از ما مخالفش هستیم، ولی هیچ چیزی از ارزش جایزه نوبل خانم نرگس محمدی که نه تنها به شخص ایشون بلکه به جنبش زن زندگی آزادی و تمام زنان ایران در این 44 سال و مبارزهشون و مردم ایران و جنبش مدنیشون داده شده کم نمیکنه. من نهایت احترام رو برای هر دو نظر قائل هستم، افراد و گروه هایی که مخالف هستند و یا موافق هستند. من فکر میکنم که در یک روند دموکراتیک، در یک جامعه‌ای که به طرف دموکراسی داره پیش میره، باید این آزادی رو ما قائل باشیم برای افراد که در مقابل اتفاقاتی که میفته نظرمند باشن و نظراتشون رو به صورت علنی اعلام کنن. اون چه که مهم هست اینجا این هست که افراد دچار احساسات اجتماعی در این مقطع سیاسی خاصی که برای ایران در ایران هستش نشیم، به صورت فردی و اجتماعی و بیشتر از هوش سیاسیمون استفاده کنیم. چرا که همونجوری که در این نامه مطرح شده، دشمن مشترک همه ما جمهوری اسلامی هستش و اگر ما و اعمال ما در واقع در واکنش احساسی باعث بشه که متن مهمی که پیش اومده و اون اعطای جایزه نوبل بوده، این فرصت تاریخی به حاشیه کشیده بشه با اتفاقاتی که در حاشیه مراسم افتاده، ما قطعا داریم به جمهوری اسلامی کمک میکنیم و فکر نمی‌کنم هیچ کدوم ما، چه مخالفین چه موافقین، چنین نظری داشته باشیم و چنین قصدی داشته باشیم. در این نامه هم خب همونطور که شما میگید به روشنی مخالفتشون رو با جمهوری اسلامی بیان کردن و اینکه نظرات مختلف وجود داشته باشه طبیعی است، خب بدیهی است، برای اینکه بالاخره آزادی بیان هر کسی میتونه نظرش رو بگه. ولی چرا فکر میکنین چنین احساسی، چنین ادراکی، چنین حسی وجود داره به دست کم حضاری که در این مراسم بودن، آنطوری که این نویسندگان نامه میگن، که به نظر میاد که برداشت اونها این هستش که اصلاح طلبی رو نمایندگی میکنن یا غم و درد و رنج دادخواهان ایرانی رو به اندازه کافی منعکس نمیکنن؟ من فکر میکنم که در واقع تلفیق این دو ایده، اصلاح طلبی و اتفاقی که در واقع افتاده در مهمانی شام، من فکر میکنم که احساسات بخشی از خانواده های دادخواه رو خب جریحه دار کرده، به دلیل اینکه گفتگوی دیگری هم صورت گرفته بوده با همسر خانم نرگس محمدی که شاید این تلفیق، این احساس ناراحتی عمیق رو در این بخش از خانواده‌های دادخواه به وجود آورده باشه. من میخوام باز با یک لنز دموکراتیک نگاه کنیم. ما بخش‌های دیگر خانواده‌ها رو نمیدونیم، اونها بیانیه ندادن، بنابراین میخوام بگم شاید این تنها نظر نباشه و باز میخوام این رو تاکید کنم که به عنوان خودم شخصا میخوام این رو بگم، به عنوان یک خانواده داغ دیده و دادخواه، حتی در یک خانواده هم برخوردها و در واقع پروسه دادخواهی شخصی حتی متفاوت هست. یک مورد دیگه که میخوام اینجا متذکر بشم این هستش که هر کدوم ما نظرهای خودمون رو داریم، ولی حتی نظرهای شخصیمون ممکنه با جابجایی زمانی و مکانی تغییر کنه. مثلا اگر یک فرد مخالف اگر در مراسم شام اون شب حضور داشت، شاید بر مبنای اتفاقات و هیجانات و یا اتمسفری که اونجا بود در اون شرایط موافق اون عمل بود. بنابراین من فکر می‌کنم اینها همه نسبی هست. در نهایت وظیفه ما به عنوان کنشگر، به عنوان رسانه، به عنوان یک فرد از این جامعه این هستش که تنها تمرکزمون جایزه نوبل، اهمیت تاریخیش و رساتر کردن صدای زنان ایران، خانم نرگس محمدی و دیگر کنشگران باشه. ممنونم از شما. لیلی پورزن، فعال حقوق بشر از تورنتو با ما.
حملات هوایی اسرائیل علیه مواضع حماس در غزه در روز جمعه هم ادامه داشته. در تصاویر منتشر شده ستونهایی از دود در روز جمعه در شمال نوار غزه و در خان یونس شهر بزرگ جنوب این باریکه دیده شده. بر اساس این گزارش شهر رفح در جنوب نوار غزه هم هدف قرار گرفته. بر اساس گزارش وزارت بهداشت حماس در نوار غزه تا به حال بیش از 18,000 نفر در حملات اسرائیل به غزه کشته شدند. همزمان ارتش اسرائیل اعلام کرده که به اشتباه 3 گروگان اسرائیلی رو هم کشته. خبرگزاری ملی لبنان از شلیک توپخانه اسرائیل در امتداد مرز خبر داده. این گلوله باران در رامیه، بیت لایف و حومه علماء الشعب گزارش شده. بعد از شروع جنگ در غزه گروه حزب الله تقریبا هر روز حملاتی موشکی به اسرائیل داشته. همکارم اشکان صفایی در اورشلیم میگه بعد از چند هفته دوباره آژیر خطر در اورشلیم به صدا درآمده و موشک‌های حماس تلفات جانی به جان نذاشتند. خب شاید مهمترین اتفاقی که در روز جمعه 70مین روز جنگ اسرائیل و حماس رخ داد این بود که برای اولین بار بعد از چند هفته دوباره آژیر خطر در اینجا در اورشلیم به صدا در اومد. حماس مسئولیت شلیک چند راکت به سمت اورشلیم رو بر عهده گرفته. باید گفت که این راکت ها تلفات جانی به جان نگذاشتند، اما خسارت هایی هم در اسرائیل و هم در کرانه باختری به جا گذاشتند. در اسرائیل ترکش یکی از راکت ها در شهر بیت شمش نزدیک اورشلیم به زمین خورده و به سیستم برق‌رسانی آسیب رسونده. از اون طرف ترکش راکت ها یا شاید حتی خود یکی از راکت ها هم در شهر رام الله پایتخت تشکیلات خودگردان فلسطینی در کنار یک بیمارستان به زمین خورده. این چیزی هست که بر اساس در واقع تصاویری که خود کاربران فلسطینی در رسانه‌های اجتماعی منتشر کردند. علاوه بر اون به نظر میاد یک گشایشی هم بعد از سفر سالیوان به اسرائیل رخ داده. اون هم این که کابینه اسرائیل تصویب کرد که گذرگاه کرم شالوم که در واقع اسرائیل رو به جنوب نوار غزه متصل میکنه بعد از 70 روز دوباره باز بشه. قرار هست که از این گذرگاه هم از این به بعد کمک‌های بشردوستانه به نوار غزه ارسال بشه. تا الان کمک‌های بشردوستانه فقط از گذرگاه رفح و از طریق مصر به نوار غزه میرفت و به همین دلیل هم البته اینکه سازمان ملل در مصر توانایی کافی نداشت به گفته مقامات اسرائیلی برای بازرسی کامیون‌ها، میزان کمک‌های بشردوستانه‌ای که وارد نوار غزه میشد کم بود. به نظر میاد که بعد از فشارها و همچنین درخواست‌های بین‌المللی از جمله درخواست‌های ایالات متحده، اسرائیل حالا قصد داره که با بازگشایی این گذرگاه میزان کمک‌های بشردوستانه رو هم به نوار غزه افزایش بده. مشاور امنیت ملی آمریکا در سفرش به اسرائیل گفته آمریکا موافق اشغال درازمدت غزه توسط اسرائیل نیست. CNN در گزارشی نوشته بایدن و نتانیاهو در مورد اینکه آیا تشکیلات خودگردان فلسطینی باید بعد از پایان جنگ اسرائیل با حماس قدرت رو در غزه به دست بگیره یا نه اختلاف نظر دارند. جک سالیوان در دومین روز سفرش به منطقه با محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی در رام الله دیدار کرد. آقای سالیوان بعد از دیدار با مقامات اسرائیلی گفته هدف از مرحله جدید جنگ اسرائیل در غزه کادر رهبری حماسه. When Israel launched this campaign, وقتی اسرائیل ریشه‌کن کردن تهدید تروریستی که حماس برای دولت اسرائیل به وجود آورده رو شروع کرد، از همون ابتدا روشن کرد که این جنگ طی مراحل مختلفی پیش میره. حالا ما در وسط مرحله عملیات زمینی در شمال و جنوب غزه هستیم. جنگ با عبور از یک مرحله گذار با شیوه جدیدی پیش میره که بر هدفگیری دقیق رهبری حماس و عملیات اطلاعاتی متمرکزه. مبارزه علیه حماس، این گروه تروریستی عمیقاً جا افتاده در غزه، زمان میبره. ما اینو از ابتدا گفتیم. دولت اسرائیل نشون داده که برنامه بلند مدتی برای اشغال غزه نداره و در نهایت کنترل و امنیت غزه باید به فلسطینی‌ها انتقال پیدا کنه. حالا سوال اینه که این انتقال چطور اتفاق میفته و در چه چارچوب زمانی؟ اما موضع آمریکا در این مورد روشنه.
ما موافق این نظر نیستیم که اشغال غزه برای اسرائیل منطقی یا مناسبه. ما می‌خوایم در نهایت ببینیم که انتقال صورت می‌گیره و ما می‌تونیم با توجه به شرایط در زمینه این انتقال کار کنیم. شهید ثالث، تحلیلگر امور بین‌المللی از آلبرتای کانادا، و منشه امیر، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از اورشلیم به ما پیوستن. با آقای امیر شروع می‌کنم. آقای امیر، اگر تشکیلات خودگردان فلسطینی نه، آلترناتیو دیگر اسرائیلی‌ها چه است برای کنترل منطقه؟ بله، ما پاسخ این پرسش رو نداریم. فکر نمی‌کنم هیچ یک از سران اسرائیل هم بتونن به این پاسخ بدن. ما چند تا جواب کلی داریم از طرف آقای نتانیاهو. یکی این که دو کشور نباشه و حکومت خودگردان نیاید و بر غزه مسلط بشه و اونجا رو مدیریت بکنه و نظارت امنیتی و نظامی اسرائیل بر غزه ادامه داشته باشه، به هدف اینکه غزه دوباره به حال ساخت یا انبار کردن سلاح‌های جنگی و موشک قرار نگیره و امنیت اسرائیل رو به خطر نیندازه. ولی ایالات متحده اصرار میکنه که باید حکومت غزه رو به حکومت خودگردان بازگردان. یادآوری کنیم که حماس کودتا کرد و حکومت خودگردان رو بیرون کرد از اونجا که برگرده. اسرائیلی ها دلایل مختلفی می آورن که این کار درست نیست. یکی این که مثلا همین امشب رو ما مثال بزنیم، میزان اهمیت و محبوبیت حماس و جهاد اسلامی در غزه، در کرانه باختری، درصدش بالاتر از غزه است. یعنی حماس عملاً کرانه باختری رو هم بر اونجا مسلط شده. همین موشکی که موشک‌هایی که پرتاب شد و به نزدیکی رمالا و به نزدیکی یک بیمارستان افتاد، ما در مسجد الاقصی و برخی نواحی فلسطین نشین در شمال، در غرب شرق اورشلیم، فریاد الله اکبر و فریاد خوشنودی شنیدیم. به طبق اون آماری که منتشر شده که خیلی دقیق نیست، بیشترین طرفداران حماس در کرانه باختری هستند. آقای محمود عباس یک فرد سالمند، قدرتی نداره، با مخالفت‌های شدید حتی در داخل فتح هم روبروست. و یک امر خطرناکتر دیگر که آقای شتایه، نخست وزیر حکومت خودگردان، گفته است که در هر تشکیلات آتی فلسطینی ها باید حماس رو هم پذیرفت به شرط اینکه در عقاید خودش تجدید نظر بکنه. این کم و بیش خیلی فشرده عللی است که اسرائیل مخالفه با اینکه حکومت خودگردان و محمود عباس به غزه بازگردن. آقای شهید ثالث، واقعا راه حل چه است؟ اسرائیل از نقطه نظر نظامی دست بالاتر رو داره، همونطور که آقای امیر گفتن. راه حل دو دولتی رو که فعلا دیروز دیدیم سفیرش هم در مصاحبه با رسانه بریتانیا گفت رد میکنه، خود نخست وزیرم رد میکنه. حماس که میگن کاملا باید نابود بشه. در خود کرانه باختری هم میگن حماس اقبال بیشتری داره، تشکیلات خودگردان فلسطینی هم ضعیف است و رهبرش بسیار مسن. بنابراین چه راه حلی باقی میمونه؟ شما هم در واقع جواب رو دادید آقای فرزاد. عرض شود که موقعیتی که به وجود اومده یه موقعیتیه که واقعا حالت بن‌بست داره. اسرائیل در غزه گیر افتاده، پیروز نشده و به نظر من پیروز هم نخواهد شد. نهایت کاری که اینها میتونن بکنن اینه که یه آدمی مثل آقای یحیی سنوار رو بگن ما کشتیم و بعد بگن بله این پیروزیه. برای اینکه این حرفی که آقای جی سالیوان برگشته، اینو اکسیوس البته اعلام کرده، گفته که این شما هفته ها وقت داریم و نه ماه ها که هرچه زودتر از شدت این جنگ بکاهید و یک جنگ با شدت خیلی کم رو ادامه بدید، این به نظر من نشدنیه. برای اینکه سیستم آقای نتانیاهو و این دولتی که سر کار هستش با اون هدفی که وارد غزه شد باید یه حرفی برای داخل اسرائیل داشته باشه که ما یه پیروزی به یه جایی رسیدیم، یک زمینه‌ای می‌خوادیم. اینا به هیچ زمینه‌ای نرسیدن. موندنشون در اونجا به نظر من در دراز مدت به یک جنگ شاید با شدت کم ولی حالت تروریستی تبدیل میشه، حملات انتحاری میشه
اسرائیلی‌ها اونجا کشته میشن و تا اونجایی که چشم کار میکنه به نظر من این درگیری اسرائیلی‌ها اونجا خواهد بود. اگر ترک کنن اونجا رو یک مشکل دارن، اگر ترک نکنن اونجا رو با این جنگ و با این فشار و با این کارهای پارتیزانی و چریکی که اونجا پیش میاد به نظر من گرفتار شدن و کسی که این وسط واقعا داره بهره برداری میکنه و میتونه از این شرایط بهره برداری بکنه به نظر من جمهوری اسلامی هستش. تمام نگاه‌های منفی از جمهوری اسلامی برداشته شده، در صحنه بین‌المللی متوجه اسرائیل شده و هیچ کس نمیدونه، شاید فقط خدا بدونه که برنامه هسته‌ای ایران داره چجوری پیش میره و به نظر من برنده تا اینجا جمهوری اسلامی هستش و خود اسرائیل باعث شده با این حرکات که کرده این جریان رو رادیکال‌تر کرده. همونجور که آقای منشا امیری گفتن، این که الان ما می‌بینیم حماس محبوبیتش بالا رفته، خب اینا پدرانی که این بچه‌هاشون از دست دادن یا این بچه‌هایی که اشک ریزون دنبال جسد پدراشون می‌گردن، اینا نسل بعدی حماس هستن. اینجوری این مسئله حل نمیشه. این مسئله باید خیلی قبل‌تر با همون طرح دو دولتی حل میشد که متاسفانه الان با این شرایطی هم که شما گفتین، پیش‌فرضی که گفتین که درست هم هستش، به یک بنبست کامل وضعیت تبدیل شد. آقای امیر، چقدر واقعا واقع بینانه هستش که اسرائیل فقط بگه چه نمیخواد بدون اینکه هیچ راه حلی ارائه بده؟ بالاخره این فلسطینی‌ها، این ساکنان نوار غزه در وسط اقیانوس آرام که نیستن، در همسایگی شما دارن زندگی میکنن. باید یک راه حلی هم اسرائیل روی میز بذاره، اینطور نیست؟ ببینید، من در دراز مدت میتونم بگم، یعنی 2-3 نسل باید بگذره تا از نظر آموزش و پرورش و روحیه و طرز فکر فلسطینی ها بپذیرند که میتونن در کنار اسرائیلیان با صلح و صفا زندگی بکنن، همان گونه که اسرائیل 1,500,000 نفر عرب فلسطینی تبار داره در داخل کشور، شهروندان متساوی الحقوقن و یاد گرفتن که اگر با همسایگانشون خوب باشن، همسایگان هم با اونها خوب خواهند بود. بله ولی خب اون عرب‌ها شهروندان اسرائیل هستن، از این حقوق برخوردارن. همینی که میگید هم میتونه یه راه حل باشه، ولی اسرائیلی‌ها یک دولت رو هم نمیپذیرن که قبول بکنن فلسطینیان ساکن کرانه باختری و غزه هم شهروند اسرائیل بشن. هیچ سیاستمداری فکر نمی‌کنه همچین چیزی رو بپذیره. نه که شهروند اسرائیل بشن. منظورم از آوردن این مثال این بود که در ظرف 75 سال اخیر نسل‌های جدیدی در بین اعراب شهروند اسرائیل به وجود اومده که می‌بینن همزیستی امکان پذیره. متاسفانه شیوه آموزش و اون تبلیغات مذهبی در غزه و تا حدودی در کرانه باختری به نحوی است که میگوید هرگز با دشمن یعنی اسرائیل نباید کنار آمد و باید به مبارزه ادامه داد. در شرایط فعلی چه چیزی از سمت اسرائیلی داره میبینه؟ یعنی اون کودک یا اون نوجوان غزه‌ای که در خان یونس داره زندگی میکنه چه چیزی میبینه؟ متوجه هستم اون عربی که در اسرائیل زندگی میکنه پای صندوق رای میره، حقوق برابر با شهروند یهودی داره، مدرسه میره، دانشگاه میره، امکاناتی داره، ولی یک شهروندی که در غزه داره زندگی میکنه چه چیزی به جز بمب از سمت اسرائیل داره میبینه؟ باید این پرسش رو از حماس کرد که چرا 1 میلیارد خورده پول گرفت به جای اینکه صرف رفاه مردم غزه بکنه، به جای اینکه تأسیسات برق برقرار بکنه، تأسیسات آب، آموزش و پرورش، صنایع، کار، چرا همش رو صرف اسلحه کرد؟ این رو باید مردم غزه باید به این تفاهم و به این درک معنوی برسند که مقصر اسرائیل نیست. آنچه که اسرائیل میخواهد این است که در کنار غزه در امنیت زندگی بکنه و اگر هر نوع تحمیلی محدودیت‌های اسرائیل بر غزه وارد کرده به علت این بوده است که خواسته امنیت خودش را حفظ بکنه و بر حماس سخت بگیره که به عملیات تروریستی روی نیاوره. یک مثال خیلی ساده براتون بزنم. دورانی بود که اسرائیل اجازه نمیداد سیمان وارد غزه بشه. غزه‌ای ها گفتن که آقایون ما برای ساختمان های خودمون به سیمان نیاز داریم و اسرائیل واردات سیمان به غزه رو آزاد کرد. نتیجهش چه شد؟ که با این سیمان
اینها نمیدونم 300 کیلومتر 500 کیلومتر 50 کیلومتر مقادیر بسیار زیادی تونل ساختن. یعنی اگر اسرائیل محدودیت هایی رو تحمیل کرده این به خاطر این بوده که صرف ترور نشه که شده. حالا در پاسخ به این که بالاخره چه خواهد شد، باید کاملا درست میگید، ما این صدا و این ندا رو از داخل اسرائیل هم میشنویم. دقیقاً پرسش شما که نه ها رو شنیدیم، بله ها چی هست؟ و این زمان میبره. اسرائیل باید با کشورهای عربی در مذاکره و تفاهم باشه، ببینه میزان آمادگی اونها برای مدیریت نوار غزه. مصر بیزاره از غزه ها، عربستان اشتیاق نشون نمیده، قطر از سرانشون پذیرایی میکنه ولی مایل نیست که مسئولیتی رو در غزه به عهده بگیره. کشورهای اسلامی هستند، شیوه قیمومت دوران پس از جنگ جهانی دوم هست. اینها رو همه رو باید به وقت نیاز داره که بررسی بکنن و ببینن که کدوم راه حل منطقی تر، کدومش امنیت اسرائیل رو تامین میکنه و کدومش مردم غزه رو از این بدبختی و نگونبختی و وضع ناگوار نجات خواهد داد. آقای شهید ثالث، روشن هستش که اسرائیلی ها بالاخره خیلی راه حل مشخصی روی میز ندارن که همه شمول باشه. خود فلسطینی ها هم که از یک طرف درگیر حکومت در غزه، درگیر یک حکومت فناتیک حماس هستند، در کرانه غربی هم که تشکیلات خودگردان فلسطینی چندان زمام امور رو در دست نداره. از ابتدای تشکیل اسرائیل هم بالاخره فلسطینی ها بسیار چوب کشورهای عرب همسایه خوردن به خاطر جنگ‌های متعددی که با اسرائیل داشته. چقدر فکر می‌کنید اتفاقا همطور که آقای امیر گفت الان مسئولیت تا اندازه متوجه دولت‌های مستقل عربی منطقه هستش که یک راه حلی روی میز بذارن؟ والا من بازم فکر میکنم که آقای فرزاد پیدا کردن یه راه حل در شرایط موجود، یه راه حل عملی در شرایط موجود خیلی خیلی سخته. شما نگاه کنید کرانه باختری رو ببینید، رفتن اونجا 150 تا شهرک یهودی نشین اونجا درست کردن. خب اینا سرزمین اشغالیه دیگه، از نظر بین‌المللی سرزمین اشغالیه. 128 آوتپست درست کردن، تمام اینها حمایت میشه از طرف ارتش اسرائیل و این فضایی که تو کرانه باختری در واقع باید فلسطین باشه به قول معروف مثل سوئیس چیز شده، تمام سوراخ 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 اینا رفتن اونجا و دائم هم درگیری درست میکنن. یهودیای اولترا ارتدوکس هستن، خیلی هاشون اینا میبینیم که خب اذیت میکنن فلسطینیا رو. البته فلسطینیا معلومه که به اصطلاح ساکت نمیشینن، واکنش نشون میدن. این حرفی که من میزنم واقعا راه حل الان فقط شما برای کرانه باختری رو اردن بخواید یه راه حل پیدا بکنید با وجود این وضعیتی که درست شده 700 هزار یهودی الان تو کرانه باختری رو اردن که اصلا مال اونا نیست، نباید اونجا باشن، زندگی میکنن. این حدود 10% یهودیای داخل اسرائیل هستش. خب این چجوری این مسئله میخواد حل بشه؟ چجوری اینا رو از اونجا میخوام بردارن ببرن؟ من واقعا موندم معطل که حالا غزه، بله من موافق این حرف هستم که حماس جور دیگه ای میتونست اونجا عمل بکنه. اینا یک نیروهای رادیکالی هستن که اصلا مسیر مبارزه فلسطین رو، من یک بار دیگه هم شاید توی مصاحبه با شما گفتم، مسیر مبارزه فلسطین رو تغییر دادن از یک مسیر سکولار که قبلا در فرماندهی و مقامات ارشد فلسطینی آدمای مارکسیست بودن، آدمای مسیحی بودن، آدمای مثل جورشبش، اینا وزنه‌هایی بودن. اینا رو تبدیل کردن به یه مبارزه یهودی اسلامی و خیلی خیلی هم رادیکال هستن، یعنی حتی اسلامیای معمولی هم نیستن. در نتیجه این اصلا مسیر مبارزه عوض شده. هر چقدر که اسرائیل بیشتر اونجا شدت عمل نشون بده، جز این که کمک میکنه به رادیکالیزه شدن این حرکت، جز این که کمک میکنه به عضوگیری این گروه، به نظر من هیچ کار دیگه اونجا انجام نمیشه و این گره بغرنجتر و بدتر میشه. الان امریکا با یک مسئله خودش روبروی که مسئله انتخابات هستش. آماری که اومده بیرون، نظرسنجی که همین امروز اومده بیرون، وضعیت آقای بایدن اصلا خوب نیست.
تو 7 ایالتی که باید اونجا سرنوشت ساز هستش ایشون وضعیتش عقب افتاده. در میشیگان ایشون سال قبل سال 2020 با 154,000 رای اضافه بر ترامپ برنده شدن. 145,000 مسلمون اونجا با آقای بایدن رای دادن. حالا فکر کنید این رو آرا نباشه. الان میگم تو تمام این به قول معروف سوینگ استیت که میگن از ترامپ عقب افتاده، فشار میاره این داستان نشه. بانک جهانی اومده پیش بینی کرده نفت ممکنه به $150 برسه، اونم یک گرفتاری و بدبختی دیگه‌ای برای آمریکا میشه. وضعیت به قدری بحران شده که اسرائیل هم که نمیخواد از این موضعش عقب نشینی بکنه، همچنان به این کشتن و به این ویرانی میخواد ادامه بده. به نظر منم به نتیجه نخواهد. ممنونم از هر دوی شما آقایون. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر امور بین‌الملل از آلبرتا کانادا، و منشه امیر، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از اورشلیم. حوثی‌های یمن روز جمعه از حمله به 2 کشتی با پرچم لیبریا در تنگه باب المندب خبر دادند. یک مقام دفاعی آمریکا به رویترز گفته در یکی از این حملات یک پرتابه که گمان میره پهپاد بوده به یک کشتی آلمانی اصابت و باعث آتش‌سوزی شده که تلفاتی نداشته. این مقام آمریکایی گفته در حمله دوم یکی از 2 موشک بالستیک شلیک شده از سوی حوثی‌ها به یک کشتی دیگه که نام اون مشخص نیست اصابت کرده. جک سالیوان، مشاور امنیت ملی آمریکا، میگه ایران مسئول حملات حوثی‌هاست. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. چه میدونیم در مورد رویکردی که دولت آمریکا قرار پیش بگیره در مورد امنیت دریایی به خصوص در این تنگه باب المندب؟ ببین الان 2 ذهنیت کلی رو داریم. ذهنیت اول این است که آقای جک سالیوان میگوید در مصاحبه مطبوعاتی خودش هم امروز با خبرنگاران گفت این است که امریکا مخالف این است که بخواد اسرائیل غزه را به طور طولانی مدت اشغال بکنه و همچنین معتقد است که 50% حملاتی که الان اسرائیل انجام میدهد با سیستم‌های هوشمند نیست، بنابراین به تلفات غیر نظامی می‌انجامد، بعد اون 50% رو کاهش بدهد. در بخش مقابل اون بیشترش جمهوری خواهانی هستند که انتقاد میکنن از دولت بایدن، میگویند الان وقت این نیست که به اسرائیل گفت چه کن چه نکن، باید حماس رو نابود کرد. حتی نشریه واشنگتن اگزامینر نوشت بهتر دولت اسرائیل به صحبت‌های جک سالیوان بی‌اعتنا باشد. ولی توضیح دادن مهمانان برنامه شما هم الان سال انتخابات هست در آمریکا. بخش‌های مهمی از جوامع مسلمان و یهودی تبار در آمریکا چشمشون به این جنگ هست و الان کاری که دولت بایدن دارد انجام می‌دهد دارد سعی می‌کند بگوید که اولا در مورد دریای سرخ به دنبال تشکیل یک ائتلاف بین‌المللی است، همون کاری که دولت ترامپ هم به دنبالش بود در منطقه خلیج فارس. واقعیت این است که خیلی منافع آمریکا در اون منطقه نیست. اقتصاد آمریکا خیلی به منطقه کانال سوئز و دریای سرخ ربط ندارد. اقتصاد کشورهایی مثل فرانسه، آلمان، اسرائیل، ایتالیا، اینا کشورهای چین، خیلی اینا کشورهایی که از اون منطقه استفاده می‌کنن. بنابراین آمریکایی‌ها خیلی هم ممکنه علاقه‌مند نباشن که بخوان در این زمینه دست اقدامات اولیه بزنن. غیر از اونم می‌دونیم که آقای جک سالیوان پس از جلسه خودش با اسرائیلی‌ها رفت به منطقه خودگردان فلسطینی و مقامات فلسطینی هم اونجا دیداری داشته است. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. در ادامه خبرهای مربوط به حملات حوثی‌ها به کشتی‌های تجاری، سخنگوی حوثی‌های یمن در جریان تظاهراتی در صنعا در حمایت از فلسطینیان گفته همه کشتی‌ها بجز کشتی‌هایی با مقصد اسرائیل در امانند. نیروی دریایی ارتش یمن یک عملیات نظامی علیه 2 کشتی که در حال حرکت به سمت اسرائیل بودند انجام داد. این 2 کشتی با 2 موشک هدف قرار گرفتند. موشک‌ها پس از آن شلیک شد که خدمه کشتی‌ها به درخواست نیروهای دریایی یمن و هشدارهای ما پاسخ ندادند. نیروهای مسلح یمن به تمام کشتی‌هایی که به سمت تمام بنادر دنیا به جز بنادر اسرائیلی در حرکتند اطمینان می‌دهند که در امان خواهند بود و باید دستگاه‌های ردیابی خود را فعال نگه دارند. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک از ترکیه با ماست. آقای حوثی‌ها میگن که کشتی‌هایی که به مقصد یا از مبدأ اسرائیل نباشند در امان خواهند بود، ولی اگر این هفته‌های گذشته رو شاهد قرار بدیم به نظر نمیاد که اینطور بوده باشه تا حالا. دقیقاً همینطور هست. حوثی‌ها به نظر من دارن دروغ میگن و به عنوان نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی به صورت راهبردی دارن تلاش میکنن که با این آزار و اذیت و توقیف کشتی‌ها در آبراهای بین‌المللی و حملات پهپادی و موشکی به اونها آمریکا و اسرائیل رو وادار به توقف جنگ در غزه بکنن، اما تا الان نتونستن به این هدف راهبردی خودشون برسن. بیشتر موشک‌ها و پهپادهایی که شلیک میکنن به اسرائیل نمیرسه یا در نیمه راه توسط
ناوشکن‌های مستقر آمریکا در منطقه رهگیری و ساقط میشه، یا اینکه این موشک‌ها و پهپادها به نزدیک ناوشکن‌های آمریکایی بعضا استفاده میکنه، ولی خب به نفتکش‌ها و کشتی‌ها بعضا برخورد کرده. ولی حوثی‌ها در راستای استراتژی جنگ در منطقه خاکستری خودشون تونستن تا حدی ناامن بکنن این آبراهای بین‌المللی رو، به خصوص دریای سرخ و تنگه باب المندب رو. و اگر هم این شرایط رو داریم می‌بینیم، به نظر من به خاطر جواب نتیجه مستقیم عدم تمایل آمریکا برای ایجاد بازدارندگی حداکثری در برابر نیروهای شبه نظامی جمهوری اسلامی هستش، از جمله حوثی‌ها در منطقه. و فکر می‌کنم که آمریکایی‌ها دارن سعی می‌کنن همچنان خویشتن‌داری نشون بدن، به نوعی جدی نمی‌گیرن اقدامات حوثی‌ها رو، به خاطر همین نمیان اون اقدامات خودشون رو به سطح بازدارندگی حداکثری ببرن. ولی اگر ناامنی بیشتری ایجاد بشه، چون به هر حال حدود 9 میلیون بشکه نفت در روز فقط از تنگه باب المندب گذر میکنه، حدود 10 تا 12% تجارت ترانزیت دریایی از طریق دریای سرخ انجام میشه. اگر این منجر به ناامنی بیشتر بشه و یا اینکه روی قیمت نفت بخواد تاثیرگذاری بکنه، من فکر می‌کنم آمریکا احتمالاً واکنش نشون میده. ولی به هر حال آنچه که واقعیت داره اینه که آمریکا نخواسته بازدارندگی حداکثری رو ایجاد بکنه. مشکلی هم آمریکا از نظر قوای نظامی نداره برای اینکه بخواد بازدارندگی حداکثری ایجاد بکنه. مشکل آمریکا نداشتن قوای کافی به لحاظ نظامی نیست. مشکل آمریکا این هستش که نمیخواد بازدارندگی حداکثری رو ایجاد بکنه و به خاطر این من فکر می‌کنم اگر این کار رو آمریکا انجام نده، اقدام نظامی رو در راستای یک استراتژی ترکیبی که بخشش میتونه اقدام نظامی باشه در خاک یمن علیه حوثی‌ها، مشابه آنچه که اوباما در سال 2016 انجام داد، اگر این رو آمریکا انجام نده، من فکر کنم حملات حوثی‌ها افزایش هم خواهد یافت. ممنونم از شما حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژی. فیلم ایرانی بی‌پایان به کارگردانی نادر سایور از جشنواره بین‌المللی فیلم جزیره هاینان حذف شده. بر اساس نظرات فیلمسازان، حذف این فیلم سانسوری از سوی دولت چین بوده. بی‌پایان یک درام اجتماعی، اثری تلخ و البته جسورانه است که نشون میده در فضای جامعه‌ای که نظارت سیستمی شدت داره، چطور یک رفتار ساده مثل دروغ خانوادگی میتونه تبدیل به یک بحران در زندگی یک فرد بشه. فیلم مسیر درگیر شدن ناخواسته ایاز، شخصیت اصلی داستان رو در یک پرونده امنیتی روایت میکنه. علی مصلح، روزنامه‌نگار و منتقد سینما، به ما پیوسته. آقای مصلح، چه بیشتر می‌دونیم در این فیلم و دلایل سانسورش در این جشنواره چینی؟ ببینید، فیلم همون جور که همین تیکه‌ای که الان نشون دادید نشون میده، در واقع نمایش میده صحنه‌ای از فیلم، مسئله کاملا درگیر شدن یک آدم، یک شهروند معمولی با ماموران امنیتیه که ازش میخوان که بر اثر یه مجموعه اتفاقاتی باهاشون همکاری بکنه و در تنگنا قرارش میدن. فیلم فکر می‌کنم بخش عمده‌اش هم به زبان ترکیه، چون آقای سایور مال منطقه آذربایجانه و ایشون میدونید که سابقه همکاری با جعفر پناهی داره برای فیلم سرخ، فیلمنامه‌ای که مشترک با هم نوشته بودن، جایزه بهترین فیلمنامه جشنواره کن رو برد. فیلم قبلی ایشون نامو هم در واقع در فستیوال‌های بین‌المللی بود. جالب اینه که فیلم بعدیش هم قراره به همین شکل باشه. این فیلم به شکل زیرزمینی و مخفیانه در ایران ساخته شده و میشه الان حدس زد که این پاتک چین و دولت چین به موج یک سال اخیر که فقط فیلم‌های زیرزمینی ایرانی در فستیوال‌های بین‌المللی حضور داشتن. و جالب این فیلم قبلا در فستیوال‌های دیگه‌ای هم بوده، در واقع فستیوال‌هایی در اروپا و آسیا به نمایش در اومده، ولی با وجود اینکه انتخاب شده بود برای این فستیوال هاینان، ناگهان بر اساس اون چیزی که پخش کننده فیلم گفته، مسئولان جشنواره اعلام میکنن که در واقع دولت چین خواسته که این فیلم حذف بشه. یک نکته مهمی که وجود داره اینه که وقتی ما درباره سانسور در ایران حرف میزنیم، نباید فراموش کنیم که برادر بزرگتر اینها در واقع مسئولان جمهوری اسلامی از نظر سانسور
سانسور چینی‌ها هستن. اینها یک سیستم خیلی پیچیده و عجیب و غریبی دارن، یک سیستم کاملا کمونیستی در واقع اجرا میکنن توی چین. مثلا فیلم‌های خارجی یک سهمیه مشخص دارن، ولی از اونجایی که تعداد سینماها زیاده، تعداد مخاطبین میلیاردی داره، در واقع کشورهای غربی با اینا مماشات میکنن. ما مواردی داشتیم فیلم‌های مشهور دنیا برای اکران در چین باید صحنه‌هایشون حذف می‌شده. مسئله پوله. ولی وقتی میرسه به فستیوال‌ها خب این شکلی میشه. یعنی در واقع سازنده این فیلم آقای سایور گفته من با وجودی که دوست داشتم فیلمم در چین به نمایش در بیاد، حاضر نیستم که سانسور رو بپذیرم، برای اینکه در کشور خودم این سانسور وجود داره و حتی باعث شده که این سانسور کلی و این سرکوب باعث بشه یه نامه‌ای، در واقع ایمیلی از ایشون منتشر شده، گفته باعث شده که مثلا تعدادی از هنرمندان، سینماگران زن رو بازداشت بکنن. الان یه مجموعه‌ای از عوامل دست به دست هم داده، یعنی سانسور چینی با سانسور ایرانی مخلوط شده. از اونور موج نمایش فیلم‌های زیرزمینی که در یک سال اخیر ساخته شدن در فستیوال‌های اروپایی بالا گرفته و از طرف دیگه مسئله همکاری‌های گسترده حالا فرهنگی، اقتصادی، سیاسی ایران و چین با هم دیگه، می‌دونید یک معادله پیچیده‌ای رو به وجود آورده که باعث شده الان به این نقطه برسه که حالا این فیلم رو در یک فستیوالی که شاید خیلی هم در خود چین مشهور نباشه این شکلی کنن. نکته دیگه‌ای که باید بهش اشاره کنم اینه که تو هیئت داوری شهرام مکری حضور داره، فیلمساز ایرانی، و نوری بیلگجیلان کارگردان ترکیه‌ای. همین 2-3 ماه پیش یک فیلم ترکی رو از یک فستیوال بیرون کشیدن، کل اعضای هیئت داورانش انصراف دادن. حالا باید ببینیم که نوری بیلگجیلان این کار رو میکنه یا شهرام مکری این کار رو میکنه. من راستشو بخواین الان تحلیلی ندارم، پیشبینی ندارم، ولی فکر میکنم این نشون دهنده اینه که سینمای زیرزمینی ایران چنان قوت گرفته که در واقع احساس خطر کردن، نه خود ایرانی ها و مسئولینش بلکه برادران چینیشون. ممنونم از شما علی مصلح، روزنامه‌نگار و منتقد سینما، و ممنونم از شما که ما رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری از جنوب اسرائیل به پایان میبریم.